خدمت عرض کنم اون مختصری که میخونم از کتاب اروپا از اسطوره تا واقعیتی که من در دست ترجمه دارم. کتاب مال 2019 است و من از نیمه های کتاب گذشتم. اون تکه‌ای که میخونم مربوط است به سخنرانی ویکتور هوگو در کنگره صلحی که در سال 1849 بعد از انقلاب 1848 که به دوره سلطنت، یعنی به خاندان سلطنت بوربون ها و ناپلئون سوم خاتمه داد، یک سخنرانی میکنه در کنگره صلح پاریس که خودش ریاستش رو به عهده داشت. در اون کنگره سخنرانی ویکتور هوگو اینجور شروع میشه: آقایان، اگر 400 سال پیش از این دوره‌ای که جنگ منطقه به منطقه، بخش به بخش، شهر به شهر وجود داشت، اگر کسی در لورن، در پیکاردی، در نورماندی، در بروتاین، در اوورن، در پروانس، در دوفینه، در بورگوین گفته بود روزی فرا خواهد رسید که شما دیگر جنگ نخواهید کرد، روزی فرا خواهد رسید که شما دیگر مردان مسلح را علیه یکدیگر بسیج نخواهید کرد، روزی فرا خواهد رسید که دیگر گفته نخواهد شد نورماندی ها به پیکاردی ها حمله کردند، لورنی ها بورگونی ها را عقب راندند. شما هنوز باید اختلافات زیادی را تصفیه کنید، بر سر منافع مشترک گفتگو کنید، اما آیا می‌دانید از این پس به جای مردان مسلح چه خواهید گذاشت؟ به جای سوار نظام و پیاده نظام چه خواهید گذاشت؟ به جای توپ و تفنگ و نیزه و شمشیر چه خواهید گذاشت؟ شما به جای همه آنها جعبه کوچکی از چوب بلوط خواهید گذاشت که صندوق رأی خواهید نامید. می‌دانید از این جعبه چه بیرون خواهد آمد؟ مجلس شورایی که همه در آن حضور دارید، مجلسی که تجسم روح همگان خواهد بود، شورای عالی و مردمی که تصمیم خواهد گرفت، داوری خواهد کرد، همه مشکلات را قانونی حل خواهد کرد، شمشیر را از دست همه برخواهد انداخت و عدالت در همه قلب‌ها جان خواهد گرفت و به هر کس خواهد گفت حقت آنجا تمام شد، اینجا تکلیفت شروع می شود، در صلح زندگی کنید. این سخنرانی خلاصه سخنرانی ویکتور هوگو بود در اون کنگره. بعد کنگره دوم در سال 1872 در لوگانو شروع میشه، برگزار میشه، در لوگانو سوئیس که ایتالیایی زبان هست. ویکتور هوگو که میخوام بگم پایداری و وفاداری این شخص به آرمان‌های انسانی خودش رو دوباره در این نامه مورخ 20 سپتامبر می‌بینیم که 20 سپتامبر 1872 که به کنگره صلح لوگانو میفرسته. در این نامه نیز همون باور بی‌درز شاعر را به وحدت اروپایی مشاهده می‌کنیم، آن هم به رغم جنگی که 2 سال پیشتر 1870 میان پروس و فرانسه در گرفته بود، جنگی که در فرانسه به دوره امپراتوری دوم خاتمه داد، در آلمان به جلوس رایش دوم انجامید. خب و هوگو را متقاعد کرده بود که باید هر چه زودتر ملت‌های اروپایی را متحد کند. این نامه ویکتور هوگو به اون کنگره، به اعضای کنگره دوم صلح: ما این ایالات متحده اروپا را خواهیم داشت که بر تارک دنیای قدیم خواهد نشست، همونطور که ایالات متحده آمریکا بر تارک دنیای جدید نشسته است. روح فتح و استیلا در ما به روح اکتشافی تجلی خواهد یافت و به جای برادری ددمنشانه امپراتوران، برادری سخاوتمندانه ملت‌ها را خواهیم داشت. ما وطن بدون مرز خواهیم داشت، بودجه‌ای بدون سهمی برای مفتخورها، تجارتی بدون گمرک، رفت آمدی بدون مانع، آموزش و پرورشی بدون خنگی و خرفتی، جوانی بدون خدمت سربازی اجباری سربازی، شجاعت بدون نبرد، عدالت بدون سکوی اعدام، زندگی بدون جنایت،
جنگل بدون ببر، گاواهن بدون حمل شمشیر دودم، عهد و قولی بدون خمیازه، وجدان بدون یوغ، حقیقت بدون جزم، خدا بدون کشیش، رستاخیز بدون جهنم، عشق بدون نفرت. این 2 جلده. برای اینو من خیلی اینم باز تاریخ خاص خودشو داره. 1-2 سال من یه چند سالی نگه داشتم، باز تردید میکردم چون که مفصل بود دیگه، 800 صفحه کتاب بود در 2 جلد اینا. آقای فیروز توفیق که هر سال که سفر میرفت، رهاورد سفرش یه جلد کتاب بود برای من که خب دوستی خیلی قدیم ما داشتیم دیگه. در پاریس که بود، آقای ناصر پاکدامن یعنی تقاضای منو میگه و آقای ناصر پاکدامن این کتابو توصیه میکنه. البته جلد دومش رو یا جلد اولش رو، جلد دومش رو اینا آورده بودن. چون این یه جلد بود، من همیشه میگفتم کار این خب اگه ترجمه بکنم باید 2 جلد بشه. تا اینکه سال 90 خودمو به کلی از کار بیرون معاف کردم، یعنی به خاطر کمردرد و فشار خون اینا دیگه اصلا کار بیرون رو رد کردم. تو نظرسنجی کار میکردم روزی 7-8 ساعت و بعد ترجمه اینا. اومدم خونه نشین شدم و من کمر به شدت کار میکرد، فیزیوتراپی و کایروپراتیک میرفتم اینا. و این کتاب رو جز اون کارهایی بود که کنار کارهای امین معروف که بعداً خواهم گفت شروع کردم به ترجمه. من بیش از 100 صفحه این کتاب رو خوابیده روی همین فرش درازکش روی زمین ترجمه کردم. از کمردرد نمیتونستم پشت میز بنشینم. آقای دکتر توفیق اینو برام آورد. بعد من خواستم دخترم جلد دومش رو یا اولش بود دومش رو برام من فرستاد، کامل شد و من شروع کردم به ترجمه این کتاب. این کتاب یک کتاب در 3 کتابه. یعنی یک کتاب خود متنی که خب نویسنده نوشته، یک کتاب خود تکه پاره‌هایی است، به اصطلاح گزیده‌هایی است از آثار اونها و یک گزیده‌های دیگه داره که فاصله 2 تا تفکر، 2 مکتب فکری رو با هم خورده نظریه‌هایی که وجود داره یا جامعه شناسانی که این پل میزنن از یک نظریه به نظریه دیگه، اونا رو هم داخله، ولی همه رو با حروف چینی‌های متفاوت در کادرهای متفاوت. یعنی لئات این کار خودش بسیار کاره که من از اینجا با اغتنام فرصت از آقای کیخسرو شاپوری، واقعا ویراستار انتشارات فرهنگ معاصر که اون زمان در هرمس هم روزهای دوشنبه کار میکرد در زمان آقای ساغروانی، ایشون انجام داد که بسیار کار پیچیده بود، هم حروف نگاریش غلطگیری و اینا. و الحمدلله چاپ دومم شد در همین فاصله 2 سال و الان چاپ دومش اومده. 3 کتاب از امین معلوف ترجمه کردم: هویت‌های مرگبار، دنیای بی‌سامان و جنگ‌های صلیبی امین معلوف. سفر دومی که به گانا رفتم 1387. خب یه پاتوقی من دارم نزدیک خونه دخترم، یه پرویوی فروشگاه مالی که اونجا یه شعبه از کتاب فروشی رنو چیز هست که معروفه، همینجا شعبه داره، کتاب فروشی بزرگ خیلی شیک. در ضمن اونجا میرم، هم گشت و گذار کتاب، همونجا جلوش قهوه است که قهوه میخورم و رفت آمدن هم 1 ساعت تقریبا پیاده روی داره. من اونجا در اون کتاب فروشی، یعنی این 3 کتاب رو دیدم، نه این 2 کتاب رو. بعد اینا با علامت کودکور، یعنی علامت قلب میزنه که این کتاب رو بسیار بسیار برگزیده است و اگر انتخاب شروع کنی نمیتونی زمین بذاری. با اینا من این 2 کتاب اونجا خریدم و هویت‌های مرگبار رو همونجا کانادا شروع کردم به ترجمهش. بعد که اومدم دیدم چقدر این کتاب مهمه و چقدر در دنیا تاثیر گذاشته و کتاب درسی همه کشورهاست که چند ملیتی هم، مثل آمریکا، مثل کانادا، مثل کشورهایی که مهاجرای مثلا چی دارن اینا. خب اول خود امین معلوف بگم. امین معلوف پسر یک ارمنیه، مسیحیه، پدرش پروتستان، مادرش کاتولیک، در بیروت دنیا میاد. اینا وقتی که خانوادهشون در اون جنگ‌های اول از عثمانی فرار میکنند و جاری میشه، میرن مصر. بعد در مصر یک سری کشتار ارامنه شروع میشه که باز از اونجا میان لبنان، میان در لبنان ساکن میشن در بعد از جنگ جهانی اول. همین معلوف وقت کودکی بود، تحت تاثیر مادرش که کاتولیک بود اینو در مدرسه ژزوئیتا میذارن، فرانسوی زبان بود، در بیروت درس میخونه و پدرش هم روزنامه‌نگار بود. تا اینکه جنگ داخلی لبنان شروع میشه سال 74، 1974.
ایشون میگه که اولین نارنجک زیر آپارتمان ما، یعنی جلوی پنجره ما منفجر شد. خب این هم خب چیز بود، اینا پنهان میشن و اینا. یک شبانه خانمش هم یه بچه داشت، حامله بود، خودش تنهایی بیروت هم بندر دیگه، سوار یک کشتی میشه میاد مارسی فرانسه، برای پناهنده. سالی بود که من دیگه تزمو تمام کرده بودم، اومده بودم ایران، ایشون وارد فرانسه میشه. و خب چون فرانسوی زبان بود تو مجله و اینا، ژن افریک اول شروع میکنه به کار. بعد در یک نهار دوستانه با یک ناشر فرانسوی خودش تعریف میکنه، بهش پیشنهاد میکنن که آقا درباره جنگ‌های صلیبی خیلی کتاب نوشته شده به زبان‌های فرانسه، انگلیسی، یعنی غربی‌ها خیلی نوشتن، ولی از اون طرف از زبان اعراب ما چیزی نداریم. شما که زبان مادریت عربه، یه کتابی برای ما بنویس. ایشون 3 سال تحقیق میکنه و این کتاب اولش اینو مینویسه، این جنگ‌های صلیبی اولینشه کتاب را. کتاب جزو یکی از بستسلرهای تاریخی، هنوزم جزو کتاب‌های درخشانه. منتها من کتابی که آوردم شروع نکردم به ترجمه، برای اینکه دیدم بدون داشتن ترجمه عربی این کتاب نمیتونم، و چون میدونستم که کتابای او همه به عربی ترجمه میشه چون خودش عرب زبانه. تا اینکه پسرم میرفت دبی، ازش خواهش کردم که نسخه ترجمه عربی این کتاب رو از دبی برای من بیاره. من منتظر اون بودم که اون ترجمه که این تأخیر افتاد، ولی در این فاصله هویت‌های مرگبار رو ترجمه کردم که در زمان جنگ‌های داخلی لبنان و جنگ سربستان کوزوو نوشته شده داستان اونه. و اینجا فوق‌العاده خوبه. حالا من یه تیکه هم از این براتون بخونم، برای اینکه چیز خود امین معلوف میگه: برانگیخته از پرسشی مکرر و به ظاهر معمولی از سوی دوستان و آشنایان که خودت را بیشتر فرانسوی میدانی یا لبنانی. امین معلوف، نویسنده عرب مسیحی لبنانی تبار فرانسوی، از خودش درباره ماهیت هویت، درباره هیجانات عاطفی که برمیانگیزد، درباره انحرافات مرگبارش پرسش میکند. هویت با پیکربندی مؤلفه‌های کم و بیشمارش، جنسیت، ملیت، دین، زبان، نژاد، خاستگاه اجتماعی، بومی یا مهاجر بودن، در اقلیت یا در اکثریت بودن، که شخص در انتخاب هیچ یک از آنها یا تقریبا هیچ یک از آنها اختیاری ندارد و همه آنها به او تحمیل میشوند، ناگزیر است همه عمر دست کم از زمان رسیدن به بلوغ فکری تبعات آن را متعهد شود. عده‌ای با سربلندی و عده کثیر دیگری با شرمندگی، با سرافکندگی. نویسنده میپرسد چرا در آستانه هزاره سوم تأکید بر هویت خویشتن باید با نفی هویت دیگری قرین باشد؟ چرا بسیاری از اشخاص نمیتوانند همه تعلقهای هویتشون را آزادانه به عهده بگیرند؟ این سخن مترجم. آیا جامعه های ما تنها به دلیل تفاوت در دین، زبان، ملیت و عقیده های انسان هایی که در آن زندگی می کنند تا ابد گرفتار تنش‌ها و فوران خشونت‌های مرگبار از حمله‌های انتحاری تا نسل‌کشی خواهد بود؟ آیا به موجب قانون طبیعت است یا قانون تاریخ که همدینان به نام هویت زبانی و همزبانان به نام هویت دینی و همدینان و همزبانان به نام هویت عقیدتی، ایدئولوژی یکدیگر را می‌کشند یا نفی بلد می‌کنند؟ باری درست به دلیل رد این تقدیر محتوم به این گریز ناپذیری سرنوشت است که نویسنده با زبانی ساده و روشن و نگاهی منصفانه و روشنبین مشکل بحران هویت را که در نهایت مشکل بحران فرهنگی است، با مرور رخدادهای تلخ و ناگوار دهه‌های اخیر لبنان و یوگسلاوی و خطرات جهانی سازی یک جانبه فرهنگ غربی آمریکایی را مطرح می‌کند. این داستانی که البته بسیار تالا 7-8 بار چاپ شده و دیگه به خاطر کمبود کاغذ در چاپ‌های اخیرش در 300-400 نسخه چاپ میشه، ولی هنوز چاپ میشه و خیلی استقبال شده. حالا امسال که رفته بودم کانادا، همین 2 ماه پیش که اونجا بودم، 1 ماه که اومدم، من این کتاب آخرشه که این کتاب رو تمام کنم. به حساب
غرق شدن تمدن ها. اینجا دنیای بی سامانه، حالا دیگه ناامید شده، اصلا به کلی غرق شدن تمدن هاست. نفخارج دی سیویلیزاسیون. اینو گرفتن آخرین کتاب همین معروفه. ببینید این علامت میگم کودکور قلب که میذارن، یعنی این کتاب چیزی که نباید از دست داد. این را هم قبل از اینا نمیشه ریشا خانواده خودشو که در چهارگوشه عالم پراکندن، یعنی ارمنی‌های به حساب لبنانی‌هایی که در جانب بخصوص ارمنی‌ها، این ریشه های مال معلوفه که اینم دخترم مثلا تو کتابخونی دخترم بود که ازش گرفتم که گفتم اینو دیگه نمیتونم، خیلی مفصله، من چشمم اجازه نمیده. منظور این بعد تمام رماناش هم دارم، رماناش به فرانسه که میدونی که سمرقند ایشون نوشته درباره خیامه، زندگی خیامه، باغ‌های آسمانی نوشته درباره مانیه، اصلا محقق بوده. ایشون دومین خارجی است که عضو آکادمی فرانسه شده. میدونی عضو آکادمی فرانسه رو ناپلئون بنا کرده، 40 نفر عضو مادام العمر داره. تا وقتی نمیره کسی کرسی خالی نشه کسی جاش نمیاد. کرسی 24 مال لیوی استراس که در 101 سالگی مرد، در 2011 خالی شد. امین معلوف و 10 فیلسوف قدر فرانسوی دیگه کاندیدای اون کرسی بودن. باید خود اعضا رأی بدن. ایشون در رأیگیری اول یا دوم با اکثریت برنده شد و از 2011 عضو آکادمی فرانسه است امین معلوف. خب اینم بازم یه مقاله است که من در نامه جهان کتاب بعد از اینکه کتابای امین معلوف در اومد یه مصاحبه با امین معلوف کرده بودن که من اونجا در جهان کتاب نوشتم. امین معلوف به روایت امین معلوف، اونم خیلی قشنگه، زیبا، نکته‌های خیلی زیبا داره. برای اون مقاله هم چند روزی زحمت کشیدم ولی خیلی هم خوب چاپ شد. درباره روایتی از امین معلوف درباره خودش. این یک کتاب تحقیقی، من وقتی در مؤسسه تامین اجتماعی کار می‌کردم دوره آقای هاشمی رفسنجانی قرار بود روستایی‌ها رو بیمه کنند. این طرح داده بودم به سازمان ملل بررسی کنه. در ضمن که این مؤسسه ایجاد شده بود، از ما هم، من به عنوان جامعه شناس اولین طرحی که از من خواستند این کتاب چیز بود، این طرح رو اجرا کنیم که در واقع بنویسیم که آیا به صرفه خوب، ضرر و زیانش چیه و اینا. من یه همکاری داشتم که خانم خدا بیامرز، خانم کاشانی که جوان مرد، 40 ساله با سرطان خون رفت. 3-4 سالشون همکار من بود. با کمک اون و ما این کتاب رو، در واقع کتاب اسنادی و کتابخانه‌ای است. من اولین کار تحقیقی به اصطلاح رو در مؤسسه با این کتاب شروع کردم. یعنی من یه روز برای که پروپوزال بنویسم اومدم خونه، گفتم خوب ببینیم بیمه بشه روستایا چه اتفاقی میفته. همینجوری خیلی خوب. اولا شهروندی درجه 1 و 2 از بین میره، یعنی شهریا مثلا بیمه بشن روستایا نشن. این اختلاف که در یه جمهوری اصلا در شأن جمهوری نیست از میان برنشه. بعد تبعات این چیه؟ همینجوری نوشتم. یه پروپوزال و یه مقدمه کتاب هست، حالا دیگه فرصت نمی‌کنم خودم. خلاصه کتاب چاپ شد و کتاب بعداً به چاپ دوم رسید. کتاب تحقیقی معمولا به چاپ دوم برسه خیلی چیزه. خود مؤسسه چاپ کرد. یه روزی در یک کنگره بود وزارت کشاورزی داد، من رفتم اونجا، نشسته بودم، ردیف اول دعوت شدم، دیدم، حالا اسم نمیبرم چون ایشون رئیس الان مدیر عامل بانک، معاون وزیر کشاورزی بود، اومده خطابه مقدمه من اون موشیش داده دستش، اومده داره اونجا برای حاضران هم خطابه مقدمه‌ای که من برای این طرح جامعه روستایی نوشتم، بیمه روستاییان نوشتم، این داره میخونه، اسم دیگه نمیبرم چون آدم بسیار بسیار معتبریه. شوربختی روز کتاب مهمیه. آره، کتابی که به حساب خانم ریکاردو در واقع 10 قرن تاریخ روسیه است بر محور قتل سیاسی، پسرکشی، پدرکشی، همسرکشی و همه، اصلا قتل در طول تاریخ روسیه تا اولین اختلاف گورباچف یلتسین که این کتاب داره، تا اولین اختلاف گورباچف یلتسین این کتاب رو در بر میگیره، چون اون کتاب زمان همون وقته. خانم ریکاردو از پدر و مادر روسی در فرانسه متولد شده. اینو نراقی زمانی که چاپ شد از پاریس گرفته بود، توسط آقای باقر پرهام، دکتر باقر پرهام برای من فرستاد که من ترجمه کردم و دادم متاسفانه به البرز. یعنی اشتباهی که کردم، ناشر بدی انتخاب کردم، چون اون زمان دیگه همین بود دیگه.
دادم به البرز که از نشر نو جدا شده بود. تکاپوی جهانی منم چاپ آخرش رو البرز انجام داده بود. عامل انسانی چاپ شده که انتشارات علمی فرهنگی چاپ کرد، همین نمایشگاه امسال. آره، عامل انسانی کتاب در واقع هوش انسان در کاره، مداخله هوش انسان در کاره. من بعد از اینکه دو سه تا حادثه پشت سر هم اتفاق افتاد، آتش‌سوزی پلاسکو، انفجار معدن در استان گلستان و هواپیمای آسمان در یاسوج که عده‌ای از محیط زیست‌های ما اونجا شهید شدن، من متوجه این کتاب آورده بودم یک سال، ولی کتاب‌های دیگه نمیذاشت. این درباره این موضوعی که شما ببینید یه پروتکل کار هست، قانون و نظاممند، یک ماده یک دو که کسی که کار میکنه، چه پزشک، چه استاد دانشگاه، چه وکیل، چه دندانساز، چه جراح، مطابق یه اصولی که تو کتاب نوشته کار میکنه. ولی در عمل، در واقعیت کار اتفاقی پیش میاد که هیچ پیش بینی نشده اونجا. اینجا اون کننده کار هر کی باشه در هر سطحی، هوش مداخله میکنه برای که این از مخمسه بیرون بیاره. گاهی این عافیت بخش خوبه، گاهی فاجعه باره. در هر سه این حادثه اگه شما نگاه کنید، عامل انسانی، اگر اون کارگری که اونجا پریموس روشن کرده بود برای صبحانه در بالای برج پلاسکو اون کار نمی کرد، متوجه می شد، و یا اون کارگری که اون نقاله، اون موتور کارگرا رو که میبره روشن نمیشد، یخ زده و سرما مشعل میگیره و گاز انباشته منفجر میشه، به اون فاجعه بار میاره. و یا خلبانی که بهش میگن هوا خوب نیست، شما نمیتونی برید، میگه نه من بارها از این راه رفتم باز میرم، و میره میزنه به کمر کوه. این سه حادثه منو متوجه کرد که این کتاب رو ترجمه کنم. این کتاب در واقع روانشناسی، روانکاوی کاره. از سه بعد، روانشناسی، روانکاوی، جامعه شناسی، مردم شناسی، مسئله کار رو بررسی میکنه و تئوری‌های مربوط به کار رو، که امیدوارم اونایی که با نیروی انسانی سر کار دارن، مهندسین و همه کسانی که با نیروی انسانی سر کار دارن، این کتاب رو بخونن. و بسیار کتاب مهمی، هرچند قطع کوچیکی داره، که نویسندهش کریستوف دژور در واقع روانکاوه و کلینیک روانکاوی کار داره در پاریس، و تمام کتاباش درباره رنج کاره و بیماری هایی که چه روانی چه جسمانی از قبل کار عاید انسان میشه. بعد یک کتاب دیگه که خیلی مهمه که باز پارسال در اومد، که 30 ماه تو ارشاد مونده بود، 30 ماه در ارشاد مونده بود. کتاب همین الان شما اونجا میبینید عکسشو، از غرب چه مانده است. این رژی دبره است که ایران هم اومده بود موقع انقلاب، رفیق چگوارا. این هم مفسر سیاسی جنگ روزنامه فیگارو و استاد علوم سیاسی پاریس. داستانشون اینه که من این کتاب رو، دامادم اومده بودن سفر با دخترم، اینو تو فرودگاه خریده بود توی قواسی یا اورلی و آورده بود که بخونه. اینجا که اومد من دیدم، مصادره کردم کتاب رو مصادره کردم و شروع کردم ترجمه کردم و کتاب چاپ شد، رفت ارشاد. ولی متاسفانه که قرار بود قبل از انتخاب ترامپ به وجود بیاد، چون اینجا چیز بیاد، مثلا اینا پیش بینی گردش به راست آمریکا رو میدیدن، کتاب موند تا بعداً سال گذشته در اومد، 30 ماه موند، به خاطر چند تا جمله‌ای که داشت. یه جملهش این بود: آقای اوباما میداند که جوانان تحصیل کرده تهران دیگر آمریکا ستیز نیستند. گفتم باید اینو بردارید، این جمله رو بردارید. ما هم ایستادگی کردیم. خلاص یکی بنیادگرای دینی نتیجه حاکمیت استبدادی تلویحا خاندان اسده در سوریه، اینم باید بردارید. خلاصه برای چاپ نمیشد. اونم آقای ساقروانی در فرانکفورت، معاون وزارت ارشاد که اونجا بود، باش گله میکنه، میگه آقای دکترگار شما با اینجا به عنوان مترجم برتر کشور انتخاب شده اینا، و اینور کتابشون نگه میدارن. خلاصه دیگه به ترتیب اونا چیز میگم. ببینید این کتاب داستانش اینه، شأن نزولش. این دوتا با هم دوره بودن در همون جایی که سارتر و آرون درس خوندن، در دانشگاه فرانسه هم دوره بودن، با هم کلاس بودن. تصادفی در فرودگاه رواسی شارل دوگل
یکدیگر رو میبینن. رژ دبری داشت میرفت پکن، ایشون داشت میرفت بیروت. زمان جنگ بود و جنگ خاورمیانه و اینا. ایشون در 30 سال گذشته در همین جبهه‌های جنگ بوده و گزارش مستند از جنگ داده. آقای رنو ژرار، راسته، فیگارو. این هم که خب چپ برای خودش داده. اینا یکدیگر رو میبینن در تا زمانی که گیت اعلام که گیتشون مشخص بشه، میرن بیشتر یه قهوه بخورن. در اونجا خوب گل میکنه اینا صحبتشون. یکی از صحبتاشون یکی حالا نمیدونم این یا این میپرسه راستی غرب یعنی چی؟ راستی غرب یعنی چی؟ همین که به این سوال میرسن بلندگو اعلام میکنه گیت هر کدام رو که اینا پا میشن و میرن. آقای رژ دبری که میره پکن سخنرانی، دانشجویان چین ازش همین سوال میکنن غرب یعنی چی؟ ایشون برمیگرده پاریس، یه نامه مینویسه برای رژ دبری، میگه این پرسش در تعلیق ما در معلق مانده ما من رو به فکر آورد که این نامه رو براش مینویسه. در واقع این کتاب مکاتبه است بین دو فیلسوف به سبک دوران قبل از انقلاب فرانسه که به خاطر سانسور کتاب‌ها را به صورت مکاتبه‌ای می‌نوشتن که از حد سانسور بگذره. اینا دو تا مدار. آقای رژ دبری در نامه‌اش 5 نکته مثبت، 5 آتوی مثبت و 5 آتوی ضعف غرب رو میگه. 5 نقطه قوت، 5 نقطه ضعف می‌نویسه و او بعضی را تایید میکنه، بعضی را تکذیب، بعد یه جنبندی میکنه. این کتاب نتیجه مکاتبه دو تا جلد بسیار کتاب مهمیه که امیدوارم الان به چاپ بعدی برسه، برای اینکه درست به همین نمایشگاه در اومد، نمایشگاه گذشته. این کتاب جامعه‌شناسی نوربرگاس. این کتاب نویسنده‌اش خانم ناتالی هنیکه. اینجا اینیش نوشتم، هنیکش درسته. یعنی بعدا من توی اینترنت دیدم که چون به سشی اس نوشته میشه، به فرانسه شی خونده میشه، ولی خودش نوشته بود که هنیک با کا درسته، که جامعه هنرش با که هنیکه، ولی اینجا این جامعه نوربرگاس در نوع خودش بی‌نظیره. این کتاب مثلا در دل گردبادش رو براتون بخونم که داستانی است که چیز نوشته بعد از اون نفراژ به حساب یک کشتی که این ملوانا اینا توی دریا میافتند و هر کسی در جهت نجات خودش. ادگار آلن پو یه داستانی نوشته، اون داستان اینجا بازسازی میکنه در دل گردباده. به خاطر بیاوریم در حالی که ماهیگیران به آهستگی در دهانه گرداب فرو کشیده میشدند، یک لحظه به میان تکه پاره‌های قایق شکسته در طول بدنه منحرف شدند که پیوسته به دهانه گرداب نزدیکتر میشد. ابتدا 2 برادر آنچنان مقهور ترس شده بودند که توانایی خوب اندیشیدن و ارزیابی دقیق آنچه در پیرامونشان میگذشت از آنان سر شده بود و با این حال پس از گذشت لحظاتی یکی از برادران توانست بر ترسش غلبه کند. در حالی که برادر بزرگتر فلج شده از ترس و ترس فاجعه قریب الوقوع نومیدانه در انباری قایق گله شده بود، برادر جوانتر به خودش آمد و شروع کرد با کنجکاوی به اطرافش نگاه کند. با زیر نظر گرفتن کل وضعیت پیش رو به آرامشی که انگار به خودش مربوط نمیشد متوجه پاره نظم در حرکت تکه پاره‌های شناور روی آب شد و در همان حال که قایق دستخوش حرکتی چرخشی بود، خلاصه در نتیجه مشاهدهش و تفکرش ایده‌ای به ذهنش رسید و به این نتیجه رسید که اشیای استوانه‌ای شکل سیلندری آرامتر از اشیایی به هر شکل دیگر و اشیای کوچکتر دیرتر از اشیای بزرگتر در آب غرق می‌شدند. در حالی که برادرش از ترس در گوشه‌ای منجمد شده بود، او خودش را به یک بشکه بست و او بیهوده کوشید برادر بزرگترش را به همون کاری که خودش کرده بود تشویق کند. سپس با بشکه از زیر قایق به آب پرید. بدنه کشتی که برادرش روی آن مانده بود خیلی زود در دهانه گرداب بلیده شد. در عوض بشکه‌ای که او به آن چسبیده بود خیلی کندتر به سوی اعماق کشیده میشد و ماهیگیر همچنان روی آب شناور بود که حرکت فرفری قیف گرداب اندک اندک آرامتر شد و بالاخره او با حرکت آرام امواج دریا به دنیای زندگان بازگشت. با بازنمایی نمادین ساختار و جهت جریان رویدادها در تخیل خود، او وسیله‌ای برای گریز از آن کشف کرد و سطح خودکنترلی، خویشتن‌داری و سطح کنترل فرایند همونطور که در اینجا میتوانید دید مستقل و متکامل. ببینید
این یه تیکه‌ای از چیزای اونه که مثلا نویسنده کتاب آورده از نویسنده خود آقای نوربرگ. نوربرگ یهودی بود، متاسفانه خیلی بدشانس بود. درست زمانی که این کتابشو تزشو دفاع کرد، جنگ جهانی دوم، یهودی بگیری بود و ایشون اومد سوئیس، یعنی فرار کرد سوئیس. این کتاب رو بعد از سوئیس اومد فرانسه. نه، در فرانسه هم که اومد با حکومت ویشی دوباره گرفتن یهودی‌ها و اینا چیز شد، رفت انگلستان و اونجا استاد شد. و کتاب در واقع تزش بود، بخشی از تزش بود که مفصل هم هست در این کتاب. این یه جزئی اشاره میکنه مجموعه آثارشه، ولی اون تز اصلیش بسیار کتابای مهمی داره درباره تمدن و اینا که ولی آخرسر شناخته میشه. یعنی در دهه 60 عمرش ایشون به عنوان یه جامعه شناس خیلی برتر و بعد در دانشگاه آمستردام و انگلیس استاد بوده. مثلا این کتاب هم که وقتی من ترجمه میکردم فقط یه دونه کتابش درباره مرگ چاپ شده بود، جزوه کوچیکش. کجا فرود بیاییم درباره محیط زیسته از برونو لاتور. برونو لاتور کتاب 2017 یعنی بعد از انتخاب ترامپ و بعد از بیرون آمدن ترامپ از اتحادیه آب و هوایی پاریس، این کتاب رو من گرفتم و که همین خانم دانشجویم از مونترال برای من آورده بود، خانم مهدوخت قربانی، ترجمه کردم. الان کتاب باید چاپ بشه دیگه، همین قبل از عید در میاد اونه. و این کتابی که در دست ترجمه دارم، اروپا از اسطوره تا واقعیت، که به نیمه های کتاب رسیدم. 10 فصل کتاب، الان پایان فصل 6 هستم.